یکی از مواردی که باید بهش خیلی توجه بشه نیاز به تفریح، سرگرمی، مهمونی، دور همی، دوستای شاد و پر انرژی هستش. خیلی از خانواده ها نمیدونن که تفریح و سرگرمی یک نیاز هست. زندگی فردی داره میره، اینم میتونه آسیب بزنه و یکی از آسیب‌هاش میتونه افسردگی باشه. خیلی وقتا مراجعین من فقط باید گرفتن این 2-3 تا مهارت، احساس غم، عدم درک شدن و افسردگیشون از بین رفته. در بازه زمانی 13 تا 23 سالگی آمارها نشون میده 20% از آدمای دنیا افسردگی رو تجربه میکنن و خیلی همون تا آخر عمر متوجه این دپرشن یا افسردگی نمیشیم. من تو این ویدیو میخوام از علائم و نشونه‌های افسردگی نوجوانان صحبت بکنم. سلام، ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا کانال یوتیوب همراز روانشناسی هست. در این ویدیو میخوام از علائم افسردگی، علتهای ایجاد افسردگی و انتهای ویدیو راهکارها و درمان افسردگی بگم، به خاطر اینکه ما در طول مسیر زندگیمون دچار حالتهای غم یا افسردگی میشیم و گاهی وقتا دچار بیماری افسردگی. برای اینکه این دوتا رو از همدیگه تشخیص یا تمیز بدیم ویدیو رو با من همراه باش. خب سریع بریم سراغ علائم یا نشونه‌های افسردگی در نوجوانان. اولین و مهمترین علامت اینه که احساس میکنی که دیگه علاقمندی‌های گذشته رو نداری. یعنی مثل قبل دوست نداری بیرون بری با دوستات، مثل قبل دوست نداری تفریحاتی که داشتی رو داشته باشی یا اینکه خرید بکنی یا به خودت برسی. دومین علامت اینه که احساس غم و ناامیدی مداوم داری. وقتی به آیندت فکر میکنی همش ناامید هستی، احساس میکنی که الان موفق میشم یا نه، توی درسم چه خواهد شد، توی این مهارتی که دارم کسب میکنم چی میشه و بیشتر افکار منفی و ناامیدی میاد سراغت. علامت بعدی اینه که گوشه‌گیر میشی، منزوی میشی، تنهایی رو ترجیح میدی، از خانواده یکم فاصله میگیری، از دوستات هم فاصله میگیری، پناه میبری به گوشی، لپتاپ، تبلت یا آیپدت، به اتاقت، به تنهایی پناه میبری. علامت بعدی اینه که عدم تمرکز داری، سر کلاسی و انقدر حواست پرته که معلم مدام باید بگه که کجایی، حواست هست، عدم تمرکز مداوم داری. علامت بعدی اینه که زیاد گریه میکنی، بغض داری، گریه های مداوم یا مکرر داری. نشونه بعدی اینه که بیفایده میدونی خودت رو یا زندگی و دنیا رو و این خیلی خطرناک میتونه باشه چون احساس پوچی میکنی. من واسه چی به دنیا آمدم، این دنیا برای چیه و از این داستانا. موضوع بعدی یا نشونه بعدی افت تحصیلیه. نشونه بعدی پرخوری یا کمخوری و پرخوابی یا کمخوابی هستش. و آخرین علامت تحریک پذیریه. یعنی اینکه سر مسائل خیلی جزئی خیلی به هم میریزی، عصبی میشی و هم اطرافیان هم خودت شاکی هستی. خب در ادامه میخوام موضوع خیلی مهمی رو بگم. بیشتر گوش بده. الان خیلیاتون میگید خب ما که افسرده هستیم، همه اینا تیک میگیره. اینطوری نیست بچه‌ها. خیلی از این مواردی که گفتم در شرایط خاص و وقتی کنار هم دیگه قرار میگیرن میشن افسردگی. یعنی چی؟ یعنی اینکه اگر از مامان بابات فاصله گرفتی طبیعیه، نرماله. نوجوانان معمولا دیگه توی این سن و سال با خانواده حرف مشترکی ندارن، خیلی به اصطلاح به قول خودتون باهاشون حال نمی‌کنین، دوست دارین بیشتر با دوستاتون باشین. ولی اگه از دوستات هم فاصله گرفتی میتونه یه علامت باشه و بهش بیشتر توجه کن. اگه عصبی هستی و پرخاشگری، یه برگ برنده واسه والدینت ببر، بگو مامان بابا فلان مشاوری به من گفته که این طبیعیه. البته انتهای ویدیو رو باید ببینی ها. اونجا دارم بهت مهارت یاد میدم که چیکار بکنی. اینا میتونه موقتی باشه. پس فاصله گرفتن از پدر مادر و خانواده، نداشتن کنترل خشم، افت تحصیلی، حتی اون عدم تمرکزی که گفتیم، اینا همشون میتونن موقتی باشن و به خاطر سن و سالتونه، به خاطر تغییر تحولات نوجوانی، ترشحات هورمونای داخلی بدن، اینا یه تغییراتی ایجاد شده که این اتفاقا رقم میخوره. 3 تا نشونه رو میگم به اضافه اون 10 تا علامت اگر داری میتونی جزو بچهای افسرده باشی. یعنی چی؟ چیا هست اینا؟ اولیش اینه که بیشتر از 6 ماه گذشته احساس غم و ناامیدی داشته باشی. پس بک‌گراند
افسردگی غم مداوم هستش، نه اینکه حالا یه روز در هفته من غمگینم. این طبیعیه، برای همه ما پیش میاد. دومیش اینه که تو حتی از دوستات هم فاصله گرفتی، دیگه نمیخوای با دوستات باشی. و سومیش اینه که از اون 10 تا علامتی که گفتم حتما 6 تاش رو با هم تو 6 ماه گذشته تجربه بکنی. پس الکی به خودت لیبل افسردگی نزن. اینو داخل پرانتز بگم که یک سری از شما درونگرا هستید، یعنی از ابتدا دوستهای زیادی نداشتید، نه اینکه الان از دوستاتون فاصله گرفته باشید. و اگه میخوای بدونی بیشتر راجع به درونگرا و برونگرا، تو ویدیوی پاسخ به سوالات اونجا بیشتر توضیح دادم. این با اون متفاوت. خب الان میخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم به چه علتهایی ما افسرده میشیم. یه 3-4 دقیقه راجع به این موضوع صحبت میکنم. انتهای ویدیو هم درمان و راهکار رو میگم. اولین علتی که ما افسردگی میگیریم، تحقیقات نشون میده، تحقیقات جهانی این رو ثابت کرده که بیش از 40% علت ژنتیکی داره. یعنی اگر پدر، مادر یا خواهر برادر شما یا اقوام درجه یکتون افسردگی دارن، بیشتر به علامت هاتون توجه بکنید. احتمال داره که به خاطر ژنتیک تو خانواده شما وجود داشته باشه. علت دوم که ما افسردگی میگیریم، پدر مادرها و سبک تربیتی اوناست. پدر مادرای سختگیر، پدر مادرای مقایسه‌گر و پدر مادرای ایدئالگرا. وقتی سختگیرن یعنی حد و مرز زیاد میذارن و به ما سخت میگیرن، این باعث افسردگی میشه. وقتی مقایسه میکنن، اونا مقایسه میکنن که ما به اصطلاح پوش بشیم به سمت هدفمون، تشویق بشیم و بریم برای انگیزه بیشتر و فعالیت بیشتر. ولی ما احساس غم یا خشم داریم. به خاطر همین ما دچار غم یا افسردگی میشیم. و پدر مادر ایدئالگرا هم به خاطر اینکه فکر میکنن که باید ما بهترین حالت ممکن باشیم و این پیامو دارن به ما میدن، خب ما باورمون اینطوری هست و احتمال اینکه افسردگی بگیریم تو این سبک تربیت زیاده، چون هیچ وقت ما تایید نمیشیم، تشویق نمیشیم و همیشه جا هست برای تلاش کردن و بهتر بودن از نظر این پدر مادر. علت بعدی که میتونه باعث افسردگی یک نوجوان بشه، شرایط سخت زندگیه. مثلا فقر یا مشکلات اقتصادی که خانواده دچارش شده، بحرانهای مالی، ورشکستگی، یا مسائلی مثل جدایی پدر و مادر، یا اگر جدا شدن ازدواج مجدد اونها، یا فوت یکی از پدر یا مادر. اینا میتونه، یا تنش‌ها و دعواهای مداوم پدر و مادر، اینا رو ما جزو شرایط سخت حساب میکنیم و اینا میتونه باعث افسردگی ما بشه. علت بعدی اتفاقای ناخوشاینده، مثلا اینکه ما دوستی رو که باش خیلی صمیمی هستیم از دست بدیم، یا اینکه مثلا به اجبار مجبور بشیم جابجایی یا مهاجرت داشته باشیم. علت بعدی یه دسته از بیماری‌ها هستن، مثل دیابت، آسم، کمخونی. یه سری از اینجور بیماری ها باعث میشن که به 2 علت ما رو دچار افسردگی میکنن. بعضیاشون تغییرات هورمونی ایجاد میکنن و اون باعث افسردگی میشه، و بعضیاشون چون امید به زندگی رو در ما پایین میارن، سنش رو، اون باعث افسردگی در ما میشه. یه علت دیگه اینه که روابطت معیوبه، یعنی اینکه ارتباط موثر رو بلد نیستی. با بابا که مشکل داری، با مامان که نمیتونی در آرامش صحبت کنی، با خواهر و برادر تنش داری، با دوستات همش دعوا داری. این یعنی اینکه ارتباط موثر رو یاد نگرفتی. گفتم آخر ویدیو چند تا مهارت رو براتون توضیح میدم. یه موضوع دیگه اینه که خودتو دوست نداری. احتمالاً یا از اطرافیان یا از پدر مادر این پیامو گرفتی که ارزشمند نیستی. شاید هم به اشتباه این پیامو گرفتی. ولی احساس میکنی که دوست داشتنی نیستی، مهم نیستی، ارزشمند نیستی. پس تمرکز کردی روی نقاط ضعفی که همه آدما دارن. یکی قدش کوتاهه، یکی بلنده، یکی یه ذره چاق‌تره، یکی لاغرتره. ولی تو تمرکز و فوکستو گذاشتی رو این نقاط و این باعث میشه که مداوم فکر منفی و تبدیل میشه به افسردگی. علت دیگه‌ای که میتونه باعث افسردگی ما بشه، شکست‌های پی در پی. موضوع دیگه‌ای که میتونه باعث افسردگی بشه اضطرابه. خیلی مراقب اضطراب باشید. درصد زیادی از افسردگی ها علت اولیه اضطراب بوده که تبدیل به غم و افسردگی شده. پس اگه احساس میکنی آدم مضطربی هستی، درمانش کن، تراپی داشته باش، با یه مشاوری صحبت بکن یا راجبش مطالعه بکن. در ضمن یه ویدیو واسه اضطراب و استرس دارم که لینکش رو حتما این بالا میذارم، ببینید. یکی دیگه از علتهایی که باعث افسردگی میشه در ما آدما، بعضی از داروها یه عوارض جانبی دارن و اون باعث
افسردگی میشه. یه سری از بیماری ها هم افسردگی میدن، مثل دو قطبی، مثل اضطراب‌های شدید، مثل اختلال‌های شخصیت، بیش‌فعالی ADHD یا اختلالات یادگیری ADD. اینها میتونن بنا به علت‌هایی که تو این ویدیو جاش نیست بهش بپردازیم، ولی اگه این دسته از بیماری ها رو شما داری یا تشخیصی برات دادن، مراقب باش که تبدیل به افسردگی احتمال داره که بشن. خب علت‌هایی که گفتم که راجبش کلی تحقیقات علمی بود و بسیاری تکست‌های علمی براش وجود داره. من با تجربه خودم میخوام 3 تا دیگه علت رو برای ایجاد افسردگی در نوجوان‌ها بگم. اولیش موسیقی، دومیش دنیای سرمایه‌داریه و سومیش لایف استایله. موسیقی. امروز ما میدونیم که ترشحات مغز نسبت به انواع موسیقی‌ها یا آلاتی که در موسیقی‌های مختلف، سبک‌های مختلف استفاده میشه متفاوته. پس خیلی فرق میکنه که شما داری رپ گوش میدی، راک، پاپ، موسیقی کیپاپ، سنتی یا کلاسیک. اصلا موسیقی بی کلام گوش میدی. توی موسیقی که داری گوش میدی سنتور بیشتر نواخته میشه یا از جاز یا گیتار الکتریکی داره استفاده میشه. متنی که داری گوش میدی متن اجتماعی و دردناک رپه و چند ساعت در روز داری گوش میدی. با هندزفری یا هدفون گوش میدی، تاثیرش خیلی بیشتر خواهد بود. پس باید خیلی مراقب باشیم. موسیقی روی مغز و ناخودآگاه روی ترشح هورمون‌های شادی بخش یا استرس‌زا تأثیر دارن. اگر موسیقی گوش بدی که با توضیحایی که گفتم باعث بشه هورمون‌هایی مثل سروتونین، دوپامین ترشح بشن، کمک میکنه حالت بهتر باشه. اگه موسیقی و سبکی رو گوش میدی که هورمون‌های سروتونین، دوپامین که ترشح نمیشن هیچ، سطح کورتیزول رو بالا میبره، یعنی سطح استرس و اضطراب تو رو احتمال داره منجر به افسردگی بشه. بازم تو پرانتز بگم تمام این سبک‌های موسیقی به جاشون و به اندازه باید گوش داده بشه. هر کدومشون یه مدلی از موسیقی هستن و یه پیامی رو برای ما دارن و توی موقعیتی احتمالاً حتی کمک بکنن به ما که حالمون بهتر باشه. به اندازه اگه دارم ساعت زیادی یه نوع موسیقی رو گوش میدم که احساس غم به من میده، باید مراقب اون باشم. خب دومین موردی که می‌خواستیم راجبش صحبت کنیم دنیای سرمایه‌داری بود. تو این دنیا خصوصا در فضای مجازی ما خونه‌های خیلی لوکس و لاکچری رو می‌بینیم، ویلاهای آنچنانی، قایق‌های شخصی، مسافرت‌های لاکچری و زندگی‌های ثروتمندا که درصد کمی از جوامع هم هستن. ولی من نوجوان دوست دارم که اونها رو تجربه بکنم. وقتی زیاد اینها رو ببینم احساس می‌کنم که فقط من یا فقط اطرافیان من این ثروت رو نداریم و نمیتونیم یه زندگی تجملاتی داشته باشیم و اگر تکرار بشه کم کم به شکل باور در میاد، در من غم ایجاد میکنه و میتونه منجر به افسردگی بشه. و سومی هم لایف استایل یا سبک زندگیه. 2 تا موضوع رو مختصر بگم که در این ویدیو بتونیم بهش بپردازیم وگرنه کلی جای بحث داره. خیلی از خانواده ها نمیدونن که تفریح و سرگرمی یک نیاز هست و توی برنامه‌های روزانه، هفتگی یا ماهانه‌شون قرار ندادن. شما مراقب باشید. یکی از مواردی که باید بهش خیلی توجه بشه نیاز به تفریح، سرگرمی، مهمونی، دور همی، دوستای شاد و پر انرژی هستش. اینا رو حتما باید داشته باشیم. الان دنیا داره به سبک زندگی فردی و تنهایی میره. پس اگه خانواده من تفریح که نداشته، الانم که به سمت تنهایی و زندگی فردی داره میره، اینم میتونه آسیب بزنه و یکی از آسیب‌هاش میتونه افسردگی باشه. و اما درمان و راهکار چیکار بکنیم؟ اگر جزو گروهی هستید که ژنتیکی احتمالاً افسردگی یا احساس غم دارین، بهتره که از یه روانپزشک هم کمک بگیرید. یعنی شاید مقطعی نیاز باشه که دارو هم استفاده کنید که مسیر براتون آسان‌تر باشه. اگر نه کاری به دارو نداریم، میایم سراغ تغییراتی که دارم میگم در ادامه. 2 دسته تغییر نیاز داریم. یک و مهمترینش کسب مهارت‌ها. همونی که از ابتدای ویدیو تکرار کردم. چند تا مهارت رو لازم ما یاد بگیریم. 2 تغییر سبک زندگی. مهارت‌ها چیان؟ اولین و مهمترینش کسب مهارت خودشناسیه. خودم رو بشناسم، نقاط قوت و ضعف خودم رو بدونم، رو نقاط ضعفم کار بکنم. دومیش
ابراز هیجانات رو یاد بگیرم. یک مهارت، یک اسکیله. یاد بگیرم که وقتی عصبانی هستم چجوری مدیریت بکنم عصبانیتم. اگه خوشحالم چجوری به اطرافیانم ابراز بکنم. یکی دیگه از مهارت‌ها مهارت گفتگو کردنه. گفتگوی مؤثر. خیلی مهمه که ما این رو یاد بگیریم. خیلی وقتا مراجعین من فقط باید گرفتن این 2-3 تا مهارت احساس غم، عدم درک شدن و افسردگیشون از بین رفته. پس خیلی مهم و جدیه. مهارت دیگه‌ای که خیلی به شما کمک میکنه مهارت حل مسئله است. یعنی مشکلات و مسائل زندگی رو مثل یک مسئله ریاضی یا فیزیک بدونیم و حلش بکنیم، راه حل براش پیدا بکنیم. خب این مهارت‌ها بچه‌ها یا با مطالعه به دست میاد، یا با دیدن فیلم‌های آموزشی این چنینی، یا با مشاوره و تراپی. خب برای لایف استایل یا سبک زندگیمون باید چیکار کنیم؟ از یه سری از آدما فاصله میگیریم. آدمایی که به حال خوبمون کمک نمیکنن یا باعث میشن حال ما بدتر بشه. سرزنشگر هستن، انتقادگر هستن، تحقیر میکنن، مقایسه میکنن. از اینا یکم فاصله میگیریم. به بعضی از آدما بیشتر نزدیک میشیم. آدمایی که احساس میکنیم کمک میکنن حال ما خوب بشه. ورزش رو باید بیاری تو سبک زندگیت. باید روزانه ورزش داشته باشی، پیاده روی، باشگاه، جیم، هر کاری که میتونی انجام بدی. موسیقی با اون توضیحایی که گفتیم رو هر روز گوش میدم. موسیقی که میخواد سروتونین و دوپامین ترشح بکنه، به جای اینکه برم دارو استفاده بکنم. مراقب ساعت خوابیدنم هستم. خیلی مهمه که کسی که احساس غم و افسردگی یا اضطراب داره قبل از ساعت 11 شب بخوابه. خیلی تعیین کننده است. از اتاقم کم کم میام بیرون. میرم دنبال تفریحایی که قبلا دوست داشتم، علاقه بهشون داشتم. میرم سراغ دوستام. یه پیشنهاد دیگه اینه که بعد از اینکه ویدیو تموم شد لیست اهدافت رو بنویس و سعی کن آروم آروم به اهداف کوتاه مدت یا متوسط یا بلند مدتت برسی و هی تیک بزنی اونها رو. اون باعث میشه که افسردگیت از بین بره. کار دیگه ای که کمک میکنه به شما مدیتیشن هست. مدیتیشن، یوگا یا تنفس‌های عمیق هم خیلی کمک کننده هستن. و پیشنهاد آخرم این هستش که تفریح و سرگرمی و دوره همی و دوره با دوست‌ها رو فراموش نکن. تو این مسیر یادمون باشه دوست‌هایی رو پیشنهاد میکنیم که موفقن و سبک زندگی سالمی دارن و شادن. سبک زندگی سالم دیگه شما بهتر از من میدونی منظورم چیه. یعنی اهل سیگار و مشروب و الکل و دراگ و این چیزا نیستن. با اینا خیلی رفیق نیستن. اگر دوستای این چنینی داری بازم نمیگیم کات بکن. فاصله بگیر ازشون. بهتره، بهت کمک میکنه. من پیشنهاد میکنم کارهایی که گفتم رو برای 8 هفته انجام بده. نتیجهش رو بررسی کن. اگه یه کوچولو هم تغییر کردی پس مطمئن باش که مسیر رو داری درست میری. فقط نیاز به تکرار و مداومت داره. مهارت هایی که ازشون صحبت کردیم قرار نیست یه هفته یا یه ماهه ما اونها رو کسب بکنیم. باید توش مداومت داشته باشی، تمرین بکنی تا مثلا ارتباط مؤثر رو یا کنترل خشم رو پیدا بکنی. یه جای ویدیو گفتم، خاطرتون هست، گفتم یه چند تا از علامت ها موقتیه و واسه شما نوجواناست. این دلیل نمیشه که پس حتما باید من خشمگین باشم، پرخاشگری بکنم. گفتم انتهای ویدیو میرسیم به مهارت ها. یکی از مهارت‌های بسیار کاربردی، بازم تاکید میکنم، کنترل خشمه. وگرنه میشه لایف استایلت، میشه مدلت و میبینی تو 25 سالگی یا 30 سالگی یه آدم عصبی و پرخاشگر هستی. چرا؟ چون به خودت اجازه دادی که توی سنینی عصبانیت داشته باشی و پرخاشگری بکنی. یه ویدیو دارم، پیشنهاد میکنم با مامان بابا بشینید اون رو ببینید. خیلی بهتون کمک میکنه. بررسی میکنه سن و سال شما رو، هیجاناتتون رو و شرایطتون رو. اون چیزایی که شاید خودتون هم نمیدونین، مامان بابا هم که اصلا نمیدونن.